سلام، به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. یه زیرلیوانی پرفروش و پرطرفدار رو میخوام بهتون آموزش بدم. بافت خیلی آسونی داره. میتونین از ریز کلافایی که دارین تو خونه استفاده کنین. اگه کار با نخ رافعه تا حالا انجام میدادید، حتما یه سری ریز نخ تو دستتون دارین که نمیدونین باهاش چیکار کنین. به راحتی میتونین با حدود بین 10 تا 20 گرم نخ برای همچین زیرلیوانی‌هایی کافیه. بسته به ضخامت نخ داره، چون همونطور که خودتون میدونین نخ‌های رافیا ضخامت‌های متفاوت داره، در حد میل و جزئیه، ولی توی بافت نتیجه تغییر میکنه کاملا. مثلا توی این دوتا رنگ سرمه‌ای ضخامت خیلی ظریف‌تری داشت نسبت به این رنگ و یه تغییراتی دادم که بتونم تقریبا تو یک سایز و ابعاد در بیارم کار رو. جلوتر واسهتون کامل توضیح میدم که این تغییرات شامل چه کارایی هستش که بتونین کارتون رو صاف، یک دست و تقریبا یک اندازه به دست بیارین اگر میخواین رنگ بندی متنوع توی کارتون داشته باشین. یه کار خوش قیمت و خوش فروشه که پیشنهاد میکنم اگر اهل کارای دستساز ساختن و فروشش هستین، این کار رو هم میون محصولاتتون قرار بدین. یه کار خیلی بانمک و پرطرف داره. بریم که با هم دیگه کار رو شروع کنیم. اول نیازه که من با قلابی که مد نظرمه، حالا قلاب من شماره 3.5 دارم انتخاب میکنم برای بافت و با همین قلاب میخوام کار رو ادامه بدم. به هر دو ضخامت با همین شماره میبافم، فرقی نداره. همونطور که گفتم این کار کمی ضخیم‌تر از این رنگه. اول یه حلقه جادویی میسازم، خب بعد شروع میکنم به زنجیره زدن. این که زنجیره حلقه شروع حساب نمیشه. 3 تا زنجیره میبافم، 1 2 3. ببینید اینو میگم حساب نیست، چون وقتی نخو میکشیم عملا این زنجیره میره زیر حلقه و پایه اول خیلی ریزتر از حالت اصلیش وای میسته. ببینین اگر سایز نختون ظریفه، شما باید 24 تا در مجموع پایه بلند داشته باشین. من الان دارم پایه بلند میبافم. خب اگر میخواین کار رو از ابتدا یاد بگیریم و شروع قلاب بافی رو داشته باشین، میتونین به پلیلیست مدرسه قلاب بافی سر بزنین و از اونجا کامل مفصل آموزش رو از ابتدا همراه با نقشه خونی پیش ببرید. من 24 تا پایه بلند باید ببافم با این ضخامت و یعنی اون 3 تا زنجیره اول رو هم حساب میکنم به عنوان یک پایه بلند و 23 تای دیگه باید پایه بلند ببافم. 24 تا پایه بلند بافتم و الان اول با دستم قشنگ اینو کیپتر میکنم و به آرومی نخو میکشم. خیلی محکم نکشین، نخ کاغذی خیلی مستعد پاره شدنه. این دیگه حواستون باشه، هرچی نخ توی خونه که دارین قدیمی تر باشه، احتمال با یه فشار پاره شدنش بیشتر میشه. خب این از این. الان این نخو بعداً باید میون بافت پنهون کنم. اون موقع که قراره این پشت رد کنم، این حلقه هنوز کوچیک‌تر میشه. ببینین اگر نختون خیلی ضخیم‌تره، کافیه که تعداد پایه هاتون رو کمتر بگیرین. فقط به شکلی باشه وقتی ابتدا و انتهای پایه رو به هم وصل میکنم، ببینین با شلال وصل کردم. خب وقتی وصل میکنم یک دایره صاف و یک دست بهم بده. از بین 20 تا 24 پایه رو تست کنین. مثلا من برای این رنگ که ضخامت بیشتری داشت که در نهایت همچین بافتی بهم داده بود، ببینید پایه ها درشتر وای میستاد نسبت به این کار. از 20 تا دونه پایه استفاده کردم. در نهایت حلقم
یک اندازه و یک میزان شده بود. نتیجه کار، خروجی کار یک دست و یک شکل میشه. این نکته بس نکته مهمیه. پس به این نکته دقت کنین. حالا بریم برای ادامه کار و اینکه باید این قسمت شما مجدد با 3 تا زنجیره یا اون ترفندی که بهتون توی ویدیوهای قبلی آموزش داده بودن که به چه شکلی شما میتونی پایه بلند رو ببافید. حالا از قبل وقتی با شلال کار کرده بودیم پایه بلند رو میتونیم به یه شکل دیگه هم بگیریم. ببینید 2 تا حلقه بلند شد الان، این یک و یک زنجیره هم به عنوان بالای پایه. دیدین شکل پایه رو گرفت به خودش. حالا یک زنجیره دیگه میگیرم برای فاصله بین. ببینید این قسمت اگر متوجه نشدین میتونین 3 تا هم زنجیره بگیرین. خب به خودتون سخت نگیرین، در نهایت خروجی کار یکیه. بعد حالا میام روی تک تک پایه های پایه بلند میبافم و ما بین کار رو یک دونه زنجیره میبافم. یک زنجیره روی پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند. خب زیبایی کار همطور که تو ویدیوهای قبلی آموزش قبلی گفته بودم با نخ رافیا و این زیرلیوانی قشنگی کار به اینه که پایه‌ای که برای اول میگیرین، این حلقه‌ای که برای اول میگیرین رو ببینید با دستی ذره بکشین، قد 2 تا نخ اول بلندتر و 2 تای بعدی کوتاه‌تر، خیلی پایه زیباتری بهتون میده. در نهایت باید قدش به اندازه قد 3 تا دونه زنجیره باشه. به این نکته توجه کنید بافتتون زیبا باشه. پس بین هر کدومش یک زنجیره و پایه، یک درمیون بعد بین هر کدوم از پایه و یه زنجیره باشه، دور تا دور. بعد برسیم به این نقطه و وصلش میکنیم. خب ببینید رسیدیم به انتها. نگاه کنید یه زنجیره دیگه میزنم بعد از اینکه پایه بافتم، آخرین زنجیره و این قسمت با شلال وصل میکنم. حالا میتونم دوباره همون کار رو تکرار کنم. میذارم حلقه رو بلندتر میگیرم، از این نقطه یه دونه حلقه دیگه میگیرم به این شکل، یه دونه زنجیره. این شد یه پایه بلند. پایه بلند بعدی رو داخل فضای این قسمت 1 و 2. خب 2 تا پایه بلند دیگه توی این فضا. الان 3 تا پایه بلند بافتم. یه پایه بلند هم باید روی این پایه ببافم. خب 2 تا پایه بلند بین فضای بین 2 تا پایه رج قبل، یه پایه هم مجدد روی پایه. این کار رو باید تکرار کنم. ولی حالا یه شرطی داره. ببینیم بعضی اوقات ضخامت با الگوریتمی که این قسمت داره، یعنی با نقشه که اصلی این سبک زیرلیوانی مناسب و شما این کار رو تکرار کنین به نتیجه خوب میرسین. دایره‌تون یک دست میشه، قشنگ صاف و تمیز وای میسه مثل این کار. خب این کار هیچ موج و انحنایی نداره. این قانون یک پایه روی پایه، فضای ما بین 2 تا پایه رعایت شده. اما برای یه سری رنگ‌های دیگه یا برای یه سری ضخامت‌های دیگه گاهی پیش میاد که این تعداد اضافه کردن برای همه زیادیه و دچار چین خوردگی میشه. یعنی یه حالت این شکلی چین قوسی کارتون پیدا میکنه. یعنی هر چقدر که میذارین یه کوچولو یه چینی میخوره. این وقتا باید چیکار کرد؟ ببینید فقط کافیه شما هر چند تا درمیون دیگه بسته به نوع نخ داره و میزان حجم چینی که کارتون داره میگیره. یعنی همین الان مثلا من با این ضخامت این قسمت احساس میکنم خیلی دیگه داره همه حالت جمع شده و فشرده شده پیدا میکنه پایه ها. پس میام این قسمت فضای مابین رو من یه دونه پایه حالا میزنم به جای 2 تا. خب
بعد میام رو پایه، دوباره پایه‌ای که روی پایه بافته میشه رو حذف نمی کنم، فقط تعداد پایه های مابین رو کم و زیاد میکنم. زیادش یعنی در حد 2 تا دونه است، کمش 1. فقط کافیه این کار رو ریتمو جوری انجام بدم که در نهایت کارم صاف و یه دست باشه. با این حال که من این نخ و این ضخامت اومدم 20 تا دونه در نظر گرفتم، باز هم یه جاهایی مجبور شدم فضای مابین رو تکی ببافم، مثل این قسمت. خب این قسمت 2 تایی بود، اینو 1 بافتم، چون حجم پایه بلندی که فضایی که میگرفت خیلی ضخیم بود و حتما باید یه کاری میکردم که کارم یه دست و صاف باشه، و اگر نه، اگه همه رو میومدم بر اساس الگو تکرار میکردم، این کار به این شکل یه قوس و چینی میگرفت، یه هر کار میکردم این کار صاف نمیشد. خب الان با این کار صاف میشه. من میام بر اساس همین قاعده این کار رو تا انتها میبافم. رج آخر رو براتون توضیح بدم که باید چی کار کنیم این کار به این زیبایی کادر خوشگل بگیره. این کادر طرح بافت جوریه که شما لبه کلاه، لبه کیف یا هر بافت دیگه‌ای که میخواین رجش تموم بشه اجرا کنین، یه کار خیلی بانمکی میشه و خیلی شسته رفته و محکم وای میسته. ابتدا و انتها رو مثل قبل وصل میکنیم. ببینین وصل کردن به این شکل بگیرین خیلی بهتره، چون ما وقتی یه شلال میگیریم در اصل انگار یه دونه از این گندمی ها اضافه میکنیم. خب الان این یه دونه گندمی اضافه شد، واسه همینه من از روی این 3 تا زنجیره یا پای اول نمیام شلال بگیرم، از رو دومیه میام شلال میگیرم. ببینین این گندمیه میشه بر این که سر جای خودش هست. خب حالا بافتمون بافت پای خرچنگیه. میایم چیکار میکنیم؟ به حالت دست من دقت کنیم، همیشه بافت از این سمت میبافتم، الان باید برعکس ببافم. ببینین میام از بالا این قسمت، میبینین گندمی قبلی رو بر میدارم، یه دونه نخ ازش در میارم، 2 تا نخ رو مثل پای کوتاه میبافم، دوباره گندمی قبلی یه نخ میکشم، 2 تا رو مثل پای بلند میبافم. خب یه ذره بیارمتون نزدیکتر دقیق ببینین گندمی قبلی جهت قلاب نگاه کنین به این شکل میگیرم، قلابو در میارم، 2 تا که هست اینجا به این شکل پایه میزنم. روی دونه دونه میام این کار رو انجام میدم. اول چک کنین قشنگ بافتتون صاف و یه دست باشه، بعد میایم چیکار میکنیم؟ دورشو قاب میندازیم. بعد از اینکه قاب انداختیم به دونه آخر که رسیدیم نوبت پنهون کردن نخ میشه. خب ببین این پنهون کردن نخ، حالا من یه دونه نگه داشتم که شما ببینین، دونه سوزن برمیدارین و با نخ و سوزن این کار رو انجام میدین. سعی کن با قلاب نخ رافیا رو پنهون نکنین، با نخ سوزن باشه کار تمیزتر میشه. ببین دونه آخر وقتی که چیده میشه به این شکل در میاد، بعد میایم چیکار میکنیم؟ پنهونش میکنیم که قشنگ خواب این نخ هم بیاد این سمت. خب میبینم رد نخ کدوم سمته، اینو از همون سمت رد میکنم و دیگه از قسمت پشت کار قشنگ فیکس و محکمش میکنم. یک کمی که رفت جلو، ببینید یه دونه رو جا میندازم، از بقیه برمیگردم.
قبل از اینکه این سوزن رو بکشم اول باید چک کنم که این قسمت خواب پایه ها رو خیلی فشرده نکرده باشم. بعد حالا این نخ رو برمیگردونم. به این شکل نخ قفل میشه. حالا میتونم با خیال راحت اینو بچینم. همین کار رو برای حلقه وسط هم میتونم انجام بدم. حلقه وسط توی این مرحله میتونه کوچیک‌تر بشه. خب ببینین از این قسمتی که پایه بلند آزاد هست من نخ رو رد میکنم. خب این قسمت هرچی بکشم این حلقه کوچولوتر میشه. خب تا جایی که جا داره و نخ پاره نمیشه میتونم این کار رو انجام بدم و همین نحوه قفل کردنشم واسه این قسمتم تکرار کنم. یه پایه رو جا میندازم، بقیه رو برمیگردم. حالا میتونین بخار بدین، اتو بزنین یا با هر روش دیگه‌ای که میخواین صافش کنین، یه دستش کنین و با اضافه نخاتون میتونین کلی از این زیر لیوانی‌های خوشگل و جذاب داشته باشین. یه کار خیلی خوبیه، قیمت مناسبی هم در میاد و میتونه فروش خوبی براتون داشته باشه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه، براتون کاربردی باشه. خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنی، اگه کانال رو سابسکرایب نکردین کارم انجام بدین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.